بخوایم ببینیم چطوری یک برنامه اصلاحی که هدفش عدالت بود شد یکی از بحث برانگیزترین تغییرات در تاریخ ایران معاصر. برنامه عظیم و تاریخی اصلاحات ارضی که شاه باهاش می‌خواست اقتصاد رو عوض کنه، جامعه رو دگرگون کنه، سیاست ایران رو زیر و رو کنه و واقعاً هم کرد. یه چیزی شد که خیلی‌ها میگن اصلا زمینه‌های انقلاب رو درست کرد. اصلاحات ارضی ایران رو عوض کرد قشنگ و داستان پر از تناقضش نقطه عطفی شد برای ایران. کشاورزا زمیندار شدن، روستاها ولی خالی شدن. مالکین قدرتشون رو از دست دادن ولی جامعه روستایی هم از هم پاشید. شاه قدرت گرفت ولی حمایت اجتماعی بعدش از دست رفت. برنامه به انقلاب سفید و تبلیغات حکومت و اینا گرفت خورده بود ولی از طرف دیگه شد یه بخشی از دلایل نارضایتی‌های عمیقی که چند سال بعدش توی انقلاب 57 خودشون نشون داد. این ویدیو درباره اصلاحات ارضیه، چرا انقدر جنجالی شد، نتایجش چیه و چی شد که نتیجه‌هاش حتی برای اونی که پشتش وایساده بود با قدرت پر از تناقض و پیامدهای غیرمنتظره بود. این ویدیو درباره اصلاحات ارضیه. ملت عزیز من، از امروز ما با هم تاریخ ایران را ورق زدیم. الغای رژیم ارباب و رعیتی، تصویب لایحه قانونی سهیم کردن کارگران در منافع کارگاه‌های تولیدی و صنعتی به سوی آینده‌ای که ایران و ایرانی را به اوج عظمت و سعادت خواهد رسانید. خدای ایران همواره پشت و پناه شما باد. اصلاحات ارضی از چند نظر بر من جالبه. اولا که در تاریخ ایران یک نقطه عطف، تاریخ ایران رو کاملا عوض کرده. حالا میگم چرا. بجز این درباره تجربه‌های سیاسی و سیاستگذاری در ایران معاصر هم چیزای جالبی توش هست. خیلی موافق داشت، تعدادی هم مخالف داشت. 10 سال اجرا شد در چند مرحله با یه تعدادی برنده و بازنده. بعد که الان بهش نگاه میکنی یه تعدادی از کسایی که خیلی مخالفش بودن، مخالفین مهمش، شدن از بزرگترین برنده هاش. از اون طرف حکومتی که اون همه نیرو آورد پشت اجرای همچین طرحی چند سال بعد یه طوری پاشید و فرو ریخت که خیلی‌ها میگن به خاطر یا از جمله به خاطر شکل اجرای این برنامه بود. چی بود اصلا اصلاحات ارضی؟ چی رو میخواست عوض کنه؟ کی دنبالش بود؟ چرا دنبالش بود؟ کیا اجراش کردن؟ چطوری اجراش کردن؟ کی برد؟ کی باخت؟ چی در جامعه ایران عوض شد با اصلاحات ارضی؟ و چرا انقدر موضوع بحث برانگیزیه؟ اصلا چرا میگیم ایران رو عوض کرد؟ تا 60 سال پیش از هر 3 نفر ایرانی یکیشون تو شهر زندگی میکرد. 2 تای دیگه یا روستا ساکن بودن یا عشایر و کوچنده بودن اصلا. و این رو که من میگم فقط دارم درباره محل زندگی آدما صحبت نمیکنم. درباره اینکه چطوری زندگی میکنن هم دارم میگم. درباره اینکه اینا اصلا کنار هم چه جور جامعه‌ای میسازن هم دارم حرف میزنم. وقتی این همه آدم توی روستا هن، یعنی نظام اقتصادی روستا مهمه. مخصوصا وقتی بفهمیم که یه نظامیه که مستقل از نظام سیاسی سالها و قرنها ادامه داشته. دولت‌ها که هیچ سلسله‌ها اومدن و رفتن و نظم اجتماعی همین مونده کم و بیش. و نظم اجتماعی یه چیزیه که لازم داشت عوض بشه در ایران. یه چیزیه که پهلوی عوضش کرد تو ایران. حکومت پهلوی در دهه‌های میانی قرن 20 2 تا نظم اجتماعی رو در ایران عوض کرد. رضا شاه برای مسئله اصطلاحاً عشایر راه حل اجرا کرد و شاه هم برای مسئله خانهای زمیندار، اربابای زمیندار یا مسئله روستاها یا در واقع مسئله زمین. سیستم چی بود که میخواست عوضش بکنه شاه؟ یه خورده مقدمه داره داستان اصلاحات ارضی و ممکنه فکر کنیم که مثلا چرا این چیزا رو داری میگم اینا، ولی من بارها داستان اصلاحات ارضی رو شنیده بودم، خونده بودم بدون اینکه این جزئیات و مقدمه ها رو بدونم و الان متوجهم که اشتباه بود. به خاطر اینکه یه خورده اگه وقت می‌داشتم این چیزاشو میفهمیدم همه قصه مفهوم‌تر میشد. الانم سعی میکنم اینجا این کارو بکنم. سیستم چی بود قبل اصلاحات ارضی؟ یه جمله‌ایش اینه که سیستم ارباب رعیتی بود. منم همیشه همینو خونده بودم. ارباب رعیتی بود و ظالمانه بود. ولی این کافی نیست دیگه. این تعریف یه خطی کافی نیست. بهت دید کامل نمیده. علت اینم که وقت گذاشتیم این ویدیوی طولانی رو درست کردیم. چند هفته رفت و برگشت و خوندن و اینو ببین و اونور رو صحبت کن و اینا، برای این بود که این پیچ و موره قصه رو بتونم
تا حد فهم خودم ازش سر در بیارم. 100 سال که بریم عقب، بیشتر آدما دارن رو زمین کار میکنن و در روستا هم هستن و از اینا 95% دارن رو زمینای دیگران کار میکنن. کلا 5% کشاورزا مالک زمینشونن توی ایران و اینا همه توی اون سیستمی کار میکنن که بهش میگیم ارباب رعیتی. اربابی هست رعیتی. ارباب نه که کارفرما باشه مثلا فقط حقوق کارگرش رو بده، رابطه‌شون رابطه پولی نیست، همه زندگی رعیت و ارباب بستگی داره توی یک نظام سلسله مراتبی. اینطوری که من فهمیدم یه چیزی مثل این هرمه تقریبا. یک هرمیه، طبقه پایینش که بیشتر جمعیت ایران هستن اینا خوشنشینن اصطلاحاً، یعنی توی روستا هن، کارشون هم کشاورزیه ولی اجازه کش روی زمین ندارن. اینا کارگرن، کارگر روزمزدن، یا اونایی که حالا رو زمین هم کار نمیکنن تو روستا دارن کارهای حاشیه‌ای میکنن، بقالی دارن، مغازه‌ای دارن، خدمات دیگری میدن. اینا اون پایین ترین طبقه هرم و پرتعدادترین بخش جمعیت. یه طبقه بالاتر از اینا کشاورزن ولی کشاورز نسق دارن، یعنی حق کشت دارن، نسق دارن، یا دائمی دارن یا مثلا حالا سالیانه دارن. بعد یه چیزایی داریم به اسم بونه. اینه یه عده‌ای هستن اینا سربونه هستن. سربونه رو ارباب یا نماینده ارباب، که ارباب خود شأنش بالاتر از اینه که بیاد مثلا مسائل جزئی روستا رو دخالت کنه، نماینده ارباب سال به سال پشک میندازه، زمینه رو تقسیم میکنه بین نسقدارها و میگه که برن کشاورزی کنن. ابزارم اگه لازم داشته باشن بهشون میده، یعنی ابزارم بهشون میده، بذرم بهشون میده، میگه برن کشاورزی بکنن و دیگه کاری نداره با اینا. تو این مدت روستا رو کدخدا اداره میکنه که کدخدا خودش نماینده مباشره که مباشر خودش نماینده اربابه. یعنی ارباب تو شهر نشسته، دور پله هم با روستا فاصله داره ولی دوره و با واسطه هم در ارتباطه، ولی سهمش از درآمد از سود کشاورزی بیشتر از بقیه است. چرا؟ کشاورزی برای اینکه محصول عمل بیاد 5 تا چیز لازم داره: زمین لازم داره، آب لازم داره، بذر لازم داره، ابزار لازم داره و کار کشاورز لازم داره. آورنده هر کدوم این 5 تا 20% سودو میبرن. 5 تا عامل 5 تا 20% میشه 100%. اربابی که صاحب زمینه 20% سودو میبره. کشاورزی هم که کشاورزی داره میکنه 20% سودو میبره. کسی که آب رو میاره اونم 20% سودو میبره که معمولا اونم اربابه. کسی که بذر رو میده هم 20% سودو میبره که اونم معمولا اربابه. اونی هم که گاو و قاطر رو اینا میاره پای کار اونم 20% سودو میبره، اونم خیلی وقتا اربابه. در نتیجه عملاً ته قصه کشاورز سهمش معمولاً میشه همون سهم کار، همون 20% سود که اونم تازه باید تقسیم بشه بین کلی آدمی که رو زمین کار کردن. معلومه هم سود کمه، هم اصلا با این مدل انگیزه نمیمونه برای کشاورز که بخواد بیشتر و بهتر کار کنه، درآمدش تغییر خاصی نمیکنه. سیستم خیلی نابرابریه و کیفیت زندگی که برای اینا درست میکنه خیلی سطحش پایینه. یه آفت خشکسالی چیزی بزنه دیگه اصلا هل داده میشن اینا توی گرسنگی. یک سیستم ظالمانه قدیمی مشکل داریه. حالا سیستمی که داره کار میکنه دیگه با همه این اشکالاتش داره کار میکنه، هم کشاورزی رو داره اداره میکنه در اون سطح و هم یه کار خیلی مهم دیگه میکنه، اونم مدیریت آبه. همین سیستم فشل داره آب رو در ایران مدیریت میکنه. مدیریت آب در ایران کار پیچیده‌ایه. در یه جایی به این خشکی این همه سال و قرن زندگی اجتماعی جریان داشته، تمدن بوده، این نشونه اینه که اجداد ما یاد گرفته بودن آب رو چطوری مدیریت بکنن و این مهمه به خاطری که به نظر میرسه که ما ظرف چند دهه تونستیم یک ضربه‌ای به این بزنیم که آینده زندگی در این اقلیم رو دچار ریسک‌های بزرگی بکنه. این داستان رو باید خود از روی نقشه ببینیم، از روی نقشه جغرافیایی هم ببینیم، چون داستان این اونجای تاریخی که به جغرافیا وصل میشه. ایران از بالا این شکلیه، خشکه نه فقط در مقابل آلمان و اروپا خشکه در مقایسه با ترکیه هم خشکه. این خیلی حرف مهمیه. ایران کشوریه در ناحیه خشک دنیا با میانگین بارشی در حدود 1/3 میانگین جهانی. آب همیشه در ایران موضوع مهمی بوده. بیخود نیست داریوش هخامنشی هم وقتی می‌خواست واسه آینده کشور دعا کنه میگفت خدایا خشکسالی. گرفتاری آب بوده و از اون ور نبوغی هم اگر جایی معلوم می‌شده توی همین آب بوده.
چون نبوغ هر کسی معمولا همون جاهایی که گرفتاریشه گل میکنه دیگه. معمولا مهندسی ایرانی هم یه گل کارش وقتی بوده که قنات‌ها رو در ایران باستان ابداع کردن، چون آب کم بوده همیشه و بدون آب هم که خب نمیشه زندگی کرد. اینا تونستن یه راهی پیدا کنن که توی کنار کویر ایران کلی شهر هست. چرا شهر هست جاهایی که کناری کویره؟ به خاطر اینکه اینا تونسته بودن این سیستم رو داشته باشن که آب ببرن اونجا و تونسته بودن این سیستم رو مدیریت بکنن. و آب مهمه، کسی که میتونه آب رو کنترل کنه مهمه. اونی که میخواد اداره کنه راه حل داشته باشه، باید برای آب راه حل داشته باشه. دولت نقشش توی ایران مهمه به خاطر تأمین آب. در زندگی روستایی ایران مهمه نقش دولت به خاطر اینکه آب دستشه. توی اروپا اینطوری نیست. اروپا پر آب بوده، هر جایی که هر کسی زمینی داشته از اجدادش به ارث برده بوده آبم روی زمینش بوده. ایران اینطوری نیست. زمیندار برای اینکه بتونه محصول به دست بیاره وابسته بوده به دولتی که کنترل آب دستشه. بر همین شاید که میگن مالکیت زمین در اروپا یه حقی بود، یه سری از اشراف به دست آورده بودن، نسل به نسل میدادن به وعدی. در ایران ولی لنگ حکومت بودن. مالکیت یک امتیازیه که دولت به یه سری اشراف وفادار به خودش میداد به خاطر آب، به خاطر اینکه تو اون سیستم پیچیده قرنها کار کرده و اینا. یه بخش مهم این بوده که هر کسی انقدر انگیزه داشته باشه که این سیستم حفظ بشه و کار کنه، آبم به اونا برسه برای کشاورزی، برای دولت کار کنه، برای ارباب کار کنه، برای کشاورزم کار کنه. خلاصه توی این سیستمی که بود و کار میکرد، ارباب‌ها شده بودن جزو قدرتمندترین افراد جامعه. مخصوصا بعد که سیستم هم حالا عوض شد و مشروطه شد و قدرت شاه مقید شد و اینها، مجلس درست شد دیگه. آدمای رفتن تو مجلس. کیا رفتن تو مجلس؟ یه عدهشون همین زمیندارا بودن. همین زمیندارها رفتن یه خورده در قدرت هم شریک شدن. در مورد آب یه نکته دیگر هم بگیم. این برای من تازه بود به خاطر اینکه من کشاورزی که دیدم، کشاورزی گیلان رو یه خورده دیده بودم. درست این موضوع رو متوجه نمیتونستم بشم. فکر میکردم که خب گیلان هست، آب هست، یه کشاورزی هم همینطوری آب هست و یه دم کشاورزی میکنه. بعدن که کشاورزی رو در سمنان خورده دیدم و در عراق و یزد و اینا، فهمیدم که نه اینطوری نیست. بیشتر جاهای ایران آب مثل شمال نیست، مثل گیلان نیست که همینطوری در اختیار باشه. آبو به زور و زحمت از زمین باید بکشی بیرون. یعنی اصلا کشاورزی یه دنیای دیگریه. واسه همینم تو شمال کشاورزی رو خانواده میتونه انجام بده. کم کشت میکنه، هم آبو مدیریت میکنه، کاراشو میتونه انجام بده. حتی یه جاهای نیمه خشکی مثلا کردستان یا همدان، اینا کشت رو خانواده میتونه انجام بده، ولی آبیاری رو اهالی ده باید جمع بشن با هم دست جمعی. یه چیز مثلا سازمای مشارکت جمعی باید بکنن، کانالی بکشن، نگهداری کنن اینا که مثلا آب برسه. ولی اینا جاهای خاصیه توی ایران. بیشتر ایران هیچ کدوم اینا نیست. بیشتر ایران خشکه. جنوب البرز و شرق زاگرس آب کمه. نه کشت کار خانواده است، نه آبیاری کار خانواده است. اینجا واحدهای بزرگتری باید درست بشه و اداره بشه که بشه کشاورزی کرد اصلا. بر همینی که اون سیستم هرمی که گفتم توش چیزی بود به اسم بنه. بنه از همینجا میاد. بنه یا صحرا میگن، یه جاهای حراسه بهش میگفتن. یه واحدای کشاورزی دست جمعیه که اینا رو اون ارباب زمیندار، اون صاحب روستا و روستاها، اونا سازماندهیشون میکنن. اینطوری که نگاه میکنی تازه میفهمین نقش ارباب زمیندار چیه. فقط این نیست که اونجا بشینه پولا رو بذاره جیبش به رعیت ظلم کنه. ارباب یک فانکشنی داره، یک کارکردی داره توی این سیستم، از جمله در مدیریت آب، که این کشاورزا رو جمع کنه که اینا مثلا برن قنات رو لایروبی کنن، مسیر رودخونه رو تمیز کنن. و اگه ارباب نباشه اینا ممکنه نکنن، مسیر رودخونه رو تمیز نکنن، قنات و لایروبی نکنن، و بعد دیگه قنات هیچ کی لایروبی نکنه، قنات میکیده، میبنده، و یه قناتی که سالها و قرنها مونده کار کرده دیگه برای همیشه کور میشه. این از نکات جالبیه که حالا بعداً توی مرور اصلاحات ارضی میبینیم. یادمون میاره که خیلی باید مواظب باشی وقتی میخواید به ساختار یه چیزی در جامعه، ساختار جامعه دست بزنی. جامعه سیستم پیچیده‌ایه
هر مهره‌ای، هر تیکه‌ای توش چه کارکردایی داره که شما ممکنه همه‌شو نبینی. مهندس کشاورزی تازه اومدی از دانشگاه، از آمریکا، از هر جا میای میگی که اوکی من میخوام یه کاری بکنم، اینا دیگه مثلا سیستم آبشون اینطوری سنتی قدیمی، این کارو میخوام بکنم. اصلا نفهمی که این سیستم چطوری کار میکنه. بسیاری از کسایی که اومدن برای کارشناسی طرح اصلاحات ارضی توی ایران، ایرانی و خارجی، نفهمیدن سیستم مدیریت آب چیه. با طرح‌های جایگزین و نوین و مدرن و اینا آمدن، ولی درست نفهمیده بودن اون سیستم چطوری داره کار میکنه. در نتیجه کارهایی که کردن نتیجه مثبتی داشت، ولی یه چیزای خیلی مهمی رو به هم زد. غفلت از همین نکته که قنات تمیز کردن لازم داره. معلوم نیست چقدر خسارت جبران ناپذیر به سرزمین ایران زده و نهایتاً به ملت ایران زد. اینا حالا گفتیم یه خورده سیستم ارباب رعیتی رو از تعریف یه خطی و با لنز مطلقاً اخلاقی ظالم و مظلوم و اینا در آوردیم، سعی کردیم ببینیم که کارکردش چی بود، واقعیتش چی بود، تا بتونیم بفهمیم اصلاحات ارضی یعنی چی. چند تا سوال مهم جواب میدیم از اینجا تا آخر ویدیو. با جواب دادن به این سوالا درک اون خورده کامل‌تر میکنه. اصلاحات ارضی یعنی چی؟ اصلاحات ارضی یا تقسیم اراضی یعنی به کشاورزا زمین بدن. یک گروه بزرگی از مردم ایران که هیچ وقت صاحب زمین نبودن قرار بود زمیندار بشن. زمین هم چیزی نیست که بشه تولیدش کرده، یعنی باید زمین از یکی بگیرن که پخشش کنن بین کسان زیادی، از مالک بگیرن بدن به کشاورز. در هر دو بخش این برنامه حکومت هدفهای مهمی داشت. به هر دو طرفش داشت فکر میکرد. هر دوتاش براش جذاب بود و تو هر دوتاش بیشتر فرصت‌ها رو میدید تا ریسک ها رو. زمین رو داشت از یکی میگرفت. اونایی که زمینه رو داشت ازشون میگرفت رو به چشم مزاحم قدرت بهشون نگاه میکرد. به عنوان مزاحم و مانع سر راه و برنامه‌های خودش بهشون نگاه میکرد. بر همین میگفت زمینایی که ازشون میگیرم کار خوبی میکنم. اینا رو ضعیف میکنم، ضعیف کردن اینها خوبه. به اینم که داشت زمین میداد، به این چشم نگاه میکرد که خوبه اینو خوشحال کنم، چون اینو میارم تو تیم خودم. حمایت اینها رو اینطوری میگیرم. هر دو طرفش برای دولت، برای حکومت پهلوی، حکومت شاه خوب بود. بجز این، توی یک نگاه کلی‌تر هم توی پروژه بزرگتر شاه برای صنعتی کردن ایران، این اقدام خیلی مهمیه، نقش مهمی داره، همه جوره در اولویت واقعا. نهایتاً هم اصلاحات ارضی شد یکی از بندهای انقلاب سفید، با این هدف که قدرت مالکان بزرگ شکسته بشه، کشاورزا هم از رعیت بودن در بیان، زمیندار بشن. زمین خیلی مهم بود تو ایران، همه جا مهم بود، در دنیای قدیم در ایران هم مهم بود. و همه زمینا، حالا همه زمینا که نه زمینا خالصه داشتیم و اینا رو قبلا نمیخواد دربارش صحبت کردیم، ولی زمینای کشاورزی روستاها بسیاریش دست اربابا بود. اربابایی که گفتم برخلاف فئودالای اروپایی خودشون هم تو روستا زندگی نمی‌کردن، توی شهر زندگی می‌کردن. مدل ارباب رعیتی رو شبیهش و کشورهای دیگه هم داشتن. اصلا تا قرن‌ها همه جا همین سیستم بود، بیشتر جا همین سیستم بود. توی اروپا طی قرن‌ها کنار رفت، یا با انقلاب‌های کنار رفت، یا با برنامه‌های اصلاحی کنار رفت، یا با انقلاب فرانسه، یا با آزادی صرف‌ها در روسیه، یا قدیمتر با انقلاب شکوهمند در انگلستان، یا اصلا خیلی مدرن در دوران نزدیکتر با برنامه‌های اصلاحات ارضی در آمریکای لاتین، مکزیک، بولیوی در قرن 20 که معمولاً هم اینا با یه بحران‌های اجتماعی سیاسی همراه بود. یه خورده کار چالشی همه جا بوده. روسیه هم که داستانش رو گفتیم دفعه اولی که می‌خواستن نشد، رفتن یه قرن دو قرن بعدش اومدن دوباره اجرا کردن. هدف‌هاش و روش‌هاش و نتیجه‌هاش توی کشورهای مختلف فرق می‌کرد، ولی یک بخشی بود از روند شهری تر شدن و صنعتی تر شدن جوامع. و تو ایران هم خیلی دیر شروع شد، چون صنعتی شدن هم تو ایران خیلی دیر شروع شد. تا اواسط قرن 20 تو ایران هنوز روستاها بودن که مرکز زندگی بودن. از دهه 1320 که جمعیت شهرنشین کم کم زیاد میشه، ولی تا دهه 40 و شروع اصلاحات ارضی، روستاها همچنان پر جمعیت و همچنان هم دست ارباباست. مشکلش چیه؟ مشکلات اقتصادی داره، مشکلات اجتماعی داره، مشکلات سیاسی هم داره. اون کشاورزی هم بهره‌وریش پایینه، هم شرایط زندگی کشاورز شرایط بدیه، هم قدرت ارباب خیلی زیاده. یعنی که خیلی‌ها به این فکر هستن که این سیستم باید عوض بشه. گروه‌های مختلفی، گروه‌هایی که از نظر فکری از هم خیلی دورم هستن، سر این داستان انگار توافق دارن. چپ‌ها
و آمریکایی‌ها، نیروهای داخلی مخالف شاه و خود شاه، همه انگار میخوان این سیستم رو عوض کنه. شاه از اواخر دهه 20 داره زمزمه میکنه، دهه 30 هم بارها میگه، یه تلاشای اولیه هم میکنن، میخوره به دیوار سخت مخالفان سنتی، ولی بالاخره شرایط به نفع نیروهایی که میخوان تغییر بدن عوض میشه. کیا هن که مخالفن و کیا هن که موافقن و چی میشه که بالاخره میتونن اجراش کنن؟ این سوال دومه. موافقین و مخالفین اصلاحات ارضی کیه؟ موافق اول که گفتم خود شاه مدت دنبال این قضیه است. حالا ایده خودش بود، آمریکایی‌ها گفتن، تکنوکرات‌ها گفتن، توده‌ای‌ها گفتن، سر اینا دعواست. برای من واقعا مهم نیست که اول به ذهن کی رسید. چیزی که خوندم و شنیدم اینه که ایده که از زمان مجلس دوم مشروطه صحبتش بوده. سید طباطبایی گفته بیانیه تأسیس حزب کمونیست ایران توش هست، حزب دموکرات قوام میگه اینو، بیانیه تشکیل حزب توده میگه اینو، امینی وقتی که سفیر در آمریکا میگه، خود شاه هم بارها و بارها دربارش گفته و حرف زد. یعنی ایده‌ای که حامی زیاد داره. اینا تازه حامیای داخلی ان، حامی خارجی هم داره. آمریکای نگران گسترش کمونیسم، خیلی براش مهمه که این زمینه بزرگ بی‌عدالتی در ایران از بین بره، وضع روستاها بهتر بشه، نه به خاطر اینکه مثلا دلش فعال مردم میسوزه، به خاطر اینکه مردم کمونیست نشن. ایران این مرز رو با شوروی داره، نمیخوان که ایران داره کمونیست بشه و برای اینکه کمونیست نشه مهمترین کار اینه که انقدر اختلاف طبقاتی در ایران نباشه. و خیلی هم زود فهمیدن که برای اینکه مسئله رو حل کنن باید مسئله مالکیت زمین حل بشه در ایران. آبرسانی و اینا رفتن پروژه آبرسانی انجام بدن، سمپاشی بکنن، چیچه بهداشت و اینا درست کنن. دیدن نه، اینا مسئله رو ریشه‌ای حل نمی‌کنه. تا وقتی نظام مالکیت زمین در ایران عوض نشه، تأثیر بزرگی نخواهد داشت این پروژه ها. زمیندارای بزرگ که مظهر نابرابری هستن، اینا باید قدرتشون محدود بشه که این نابرابری کم بشه. چون کشاورزا هم حالا ممکنه بگی مثلا به سطح زندگی پایین عادت دارن، به این نابرابری عادت دارن، همیشه همین بوده، بگن تقدیر ما همینه. آره این بود، ولی الان یه حرفای تازه‌ای در جریان بود. ایده های برابری آمده بود به ایران، رسیده بود، از شهر می آمد به روستا، تحملا کم میشد برای تفاوتایی که حالا تا دیروز ممکن بود فکر کنن طبیعیه و بالاخره قسمت و نظم الهیه و این داستان هست. مهمترین ایده هم از این جنس ایده کمونیسم بود. برابری کامل بود، از غرب تا شرق دور تونسته بود خودش رو جا بندازه، جاهای انقلاب‌های دهقانی را بندازه. و خب آمریکا خیلی نگران این بود. آمریکا گفتش که باید سیستم زمینداری در ایران عوض بشه. از زمان آیزنهاور میگفتن. کندی که رئیس جمهور شد در آمریکا این موضوع خیلی جدی تر شد. مستقیم کندی به شاه گفت که به عنوان یک متحد آمریکا برای ایران اصلاحات ارضی ضروریه. گروه مشاوران هاروارد هم فشار کارشناسی می آوردند، دولت هم فشار سیاسی می آورد و نهایتاً تحت تأثیر همین فشارها شاه امینی رو نخست وزیر کرد. حالا نه که میگم میخورده بحث دیگه، آیا با فشار کرد، خودش کرد، ولی به نظر میرسه که اینطوریه که تحت فشار کرد. امینی رو نخست وزیر کرد و امینی هم رفت برای اصلاحات ارضی. برنامه‌ای که گفتم خواستش از قبل بود، مخالفت‌ها جلوش رو گرفته بود. الان آمریکا اومده بود پشتش، تشویق داشت میکرد. از اون طرف مخالفت‌ها میخورده کم اثرتر شده. کی بودن مخالفین؟ کی بودن و چرا مخالفتشون کم اثر شده بود؟ علت کم اثر شدنشون یه علتش این بود که مجلس تعطیل بود. و علت دومش این بود که آیت الله بروجردی از دنیا رفته بود. چرا مجلس و آخوندها مخالف بودن با این؟ مجلس تقریبا مشخص اصلاحات ارضی گفتیم زمین می‌خواست از مالکین بگیره بده به کشاورزا. این مالکین بزرگ بعضیشون هم بودن که نماینده مجلس بودن و تا وقتی بودن نمیذاشتن همچین لایحه‌ای تصویب بشه، کما اینکه زمان اقبال هم نذاشتن لایحه بی معنی در اومد از توش بیرون. آخوندها چرا مخالف بودن؟ آخوندها با اصلاحات ارضی مشکل داشتن. از نظر نظری میگفتن که این سلب مالکیته و دولت نمیتونه بیاد همینطوری مال مردم رو بگیره بدون حکم شرعی. نمیتونه بیاد زمین رو از مالکین بگیره، نقض اصل مالکیه. زمین مال خداست، پیغمبر گفته زمین مال خداست و نباید اینطوری ازش بگیره. این خب یک مشکل بنیادیه، دست درازی دولت به مالکیت خصوصی بدون فتوای شرعی. میگن تو متمم قانون اساسی مشروطه هم گفته بود فقط با مجوز شرعی میشه مالکیت کسی رو گرفت. یکی مثلا فلان کار کرده باشه، اموالشو مصادره کنن به حکم شرع. اما این اون نیست. اینطوری دولت داره دور میزنه برای خودش، اختیاری قائل میشه که
اینا فقط واسه خودشون اختیار رو میدیدن تا اون موقع و خب مشکل بنیادیشون با این بود. منتها بجز این خب توی اون نظام سنتی روستاها اینا یه نقشی داشتن. آخوندها در مناسبات روستاییان با هم و با ارباب و اینا یه جایگاهی پیدا کرده بودن و نگران بودن که اون تکلیفش چی میشه. تکلیف اون جایگاه بالاخره اون سنتی ما میدونیم جامون توش چیه. این سیستم جدیدی که دارن صحبت میکنن معلوم نیست ما توش چه کاره میشیم. از این نظرم نگران بودن. یه محافظه‌کاری ذاتی هم به هر حال همیشه داشتن و دارن. اونم بهشون میگفته که مخالفت بکنن. بعدش هم فکر میکردن که حالا اینا الان سراغ زمینای اربابی و اینا دارن میرن، ولی اگه این برنامه رو بتونن در بیارن پس فردا ممکنه بیان سراغ زمینای وقفی و اونجا دیگه خود درآمد ماست و اینا و ممکن حالا مشکل دار بشه. از همینطوری هم از همین زمینای اربابی هم خیلی مالکای بزرگ با این علمای مذهبی ارتباط داشتن و پول میدادن بهشون و اینا. دیگه ضرر در ضرر در ضرر. خیلی دلیل داشتن آخوندا که مخالف باشن با اینا. از جمله آیت الله بروجردی اون موقع مرجع تقلید بزرگ زمان بود و از همه اینا مهمتر بود. گفتش اگه که همچی برنامه‌ای بخواد پیاده بشه من میرم نجف، پاسپورت منو بدید من میرم نجف. دیگه دسته‌های سینه زنی و زنجیر زنی و ملت که نه شما نباید بری و اینا. و آخرش هم وقتی اجرا شد که ایشون دیگه مرده بود. یعنی نماینده مهم و قدرتمند یکی از گروه‌های مخالف رفته بود، حذف شده بود. اون یکی مخالف هم مجلس رو تعطیل کردن که اونم یک نهاد مهم مخالفتی بود. صدای این مالکین و اینا دیگه نمیرسید و در نتیجه اینا هم نمیتونستن اعمال نفوذ کنن. فرصت آماده شد برای اینکه این طرحو پیش ببرن. یک سری ناآرامی و اینا شده بود زمان دولت اقبار. دولت هم با استیضاح مجلس افتاده بود. حالا میخواست نخست وزیری جدید پیدا کنه شاه. امینی قرار شد نخست وزیر بشه. امینی هم به شاه گفتش که این مجلس‌ها رو اصلا تعطیل کنیم. مجلس‌ها رو درخواست انحلال مجلسین رو میکنه اصطلاحاً. هم مجلس شورای ملی رو هم مجلس سنا رو. قبل از این که اصلا کابینه معرفی بکنه با توجه به شرایط بحرانی و این مقطع حساس کنونی و اینا دیگه یه طوری میشه که کابینه رو هم لازم نداره معرفی کنه مجلس رای بگیره. واسه اون طرح بزرگ اصلاحات ارضی هم لازم نداره بره با مجلس کل کنه و بخواد با اونا به یک موازنه‌ای مصالحه‌ای چیزی برسه. اینطوری میشه که راه برای اجرای این طرح باز میشه. یه نکته حاشیه‌ای جالب ولی اینجا من وسط تحقیق این ویدیو به ذهنم رسید که 2 نخست وزیری که احتمالاً مشروطه‌ای ترین نخست وزیرای شاه بودن، یعنی توی قالب نظام مشروطه دیگه اینا فیت بودن، یعنی مصدق و امینی، از قضای روزگار همون 2 بودن که مجلس رو هم تعطیل کردن. هم امینی و هم مصدق مجلس رو تعطیل کردن و این از عبرت خالی نیست. به نظرم جای فکر کردن داره. خلاصه ولی زمیندارا و آخوندارا مخالفین اصلی بودن. نه تا وقتی بودن شدنی نبود. به جز اینها گروه‌های سیاسی هم مخالف این داستان بودن. ممکنه که عجیب باشه چون ما داریم میگیم این طرحی که روی لازم بودنش توافق بود تقریبا. یعنی فکر میکنی به جز زمیندارا و آخونده دیگه کسی نباید مخالف باشه، ولی مخالف داشت بازم. یا چون با شکل اجراش مخالف بودن، یا چون با هر کاری که شاه میخواست بکنه، حکومت میخواست بکنه مخالف بودن. چون با حکومت مخالف بودن. این از اون جاهایی که میگم به نظرم داستان اصلاحات ارضی فراتر از خود داستان جالب میشه. مثلا حزب توده و ملیگراها رو ببینیم. حزب توده خب همیشه به نابرابری اعتراض داشت. بر همین وقتی که حکومت طرحی میاره اصلاحات ارضی که میخواد نابرابری از بین ببره نمیتونه با اصل داستان مخالفت کنه، ولی مخالفت میکرد. شاید چون شاه داشت این کارو میکرد. میگفتن حزب توده که این یک اصلاحات ظاهریه، اینو فقط شاه برای حفظ قدرت خودش طراحی کرده که احتمالاً حرف غلطی هم نبود. ولی فارغ از این آیا این چیزی بود که شما میخواستین یا نه و شما دنبال این بودین که شرایط نابرابری از بین بره، یا شما دنبال این بودین که با استفاده از شرایط نابرابری به قدرت خودتون رو نزدیک بکنید. از نظر حزب توده شاه داشت با این طرح بهانه انقلاب سرخ رو از کمونیستا میگرفت و این نظر درستی هم بود. اصلا ایده طرح همین بود. منتها خب از نظر اونا این منفی بود.
بعدتر البته وقتی که شاه آل‌آتش با شوروی برقرار شد و اینا دیگه با اصل طرح مخالفت نمی‌کردن، از نحوه اجراش انتقاد می‌کردن. ببخشید من پا برهنه میام وسط این ویدیو به خاطر اینکه 2 تا چیز بعد از ضبط ویدیو درباره این داستان دیدم، درباره رویکرد جریانات چپ نسبت به اصلاحات ارضی. حیفمون اومد که نیاریم توی خود ویدیو، نیاریمش دیگه، یه خورده اینطوری وصل پینه‌ای میاد توی ویدیو. 2 تا مثاله فکر کنم به موضوع ربط داره و واقعا فکر می‌کنم جالبم هست. یکیشون یه خاطره‌ایه که علی نقی عالیخانی تعریف میکنه توی مصاحبه تاریخ شفاهیش که خیلی مصاحبه جالبی هم هست، شاید کارش کنی. عالیخانی خب بعداً وزارت اقتصاد میشه، یکی از مهمترین معماران جهش اقتصادی دهه 40 ایرانه. میگه توی خاطراتش که اون روزی که رفراندوم اصلاحات ارضی بود، من توی انتشارات فرانکلین اون روز بعد از ظهر نجف دریابندری رو دیدم. نجف خب سابقه توده‌ای بودن داره و اینا، اون موقع ولی از حزب توده جدا شده آمده بیرون. میگه دیدمش رو صحبت کردیم و طبعا درباره رفراندوم صحبت کردیم و میگه نجف گفتش که من امروز طبق دستور رئیس حزبم رفتار کردم. عالیخانی میگه من تعجب کردم به خاطر اینکه میدونستم نجف دیگه تو حزب توده نیست و اینا. میگم رئیس حزبت کیه؟ میگه خود شاه. رئیس حزب من شاهه. میگه چطور؟ میگه ببین به خاطر اینکه من وقتی که توی حزب توده بودم حتی رهبرای حزب توده جرئت نمی‌کردن حرفایی رو که امروز شاه میزنه بزنن. این کارهایی رو که امروز میکنه رهبران حزب توده جرئت نمی‌کردن که بگن که ما همچین کارایی میخوایم مثلا بکنیم مثل اصلاحات ارضی، انقدر با صراحت دربارش صحبت بکنن. این آدم که اینطوری میگه من از امروز طرفدار این آدمم. جالب بود. بدون حالا تفسیر و توضیح اضافه این خاطره رو گفتم این وسط بگم. یه داستان دیگه هم هست، اینم جالبه. من اینو تو نوشته‌های آقای بیژن اشتری دیدم. آقای اشتری که مترجم و نویسنده و ایناست، تعریف میکرد که شعر شاملو، یک شعر شاملو هست که شعرشو من قبلا خب بارها خونده بودم ولی نمیدونستم. آقای اشتری میگفت این به داستان اصلاحات ارضی ربط داره انگار. شاملو هم البته اون موقع اصلاحات ارضی از حزب توده آمده بیرون، فاصله گرفت و اینا، منتها خب تفکرش تفکر چپ رو داره. بعد از رفراندوم اصلاحات ارضی این شعر رو مینویسه: افسوس آفتاب مفهوم بیدریغ عدالت بود و آنان به عدل شیفته بودند و اکنون با آفتاب گونه‌ای آنان را این گونه دل فریفته بودند. ای کاش می توانستم خون رگان خود را من قطره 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 بگریم تا باور کنند. اون داستان آفتاب گونه و اینا انگار داستان اصلاحات ارضیه. آفتاب رو آقای اشتری میگفتش که منظورش انقلاب مارکسیستیه، یعنی اصل داستان اونه، آفتاب واقعی اونه. آفتاب گونه، اونی که ادای آفتاب در میاره، انقلاب سفید شاهه که اومده و جلوی اون انقلاب حقیقی رو گرفته و اینا رو فریب داده، گولشون زده. این هم یک نوع دیگری بود از واکنش چپ ها به اصلاحاتی که با توجه به ایدئولوژی خودشون خیلی سخت میتونستن اصلش رو رد کنن و حالا اینکه بخوام باش مخالفت بکنن یه مقدار خلاقیت لازم داشت که به نظر میرسه که داشتن. برگردیم ادامه ویدیو رو ببینیم. اون طرف طیف اپوزیسیون، جبهه ملی هم اونا هم شبیه همین وضعیت رو داشتن. اونا هم با اصل داستان مخالف نبودن، نمیتونستن یا نمیخواستن که از پروژه‌ای که داره قدرت شاه رو بیشتر میکنه هم بیان حمایت بکنن. واسه همین اونا هم فازشون این بود که اینا اصلاحات ظاهریه. این رژیم اصلا کارش از اصلاحات گذشته. این کارا سوپاپ اطمینانه. اینطوری میخوان زمان بخرن. میگفتن آری به اصلاحات ارضی، نه به دیکتاتوری. و حاضر نشدن که بیان توی برنامه‌ای که با اصلش موافق بودن با شاه و حکومتی همراهی کنن که باهاش راهی برای همکاری دیگه نمیدیدن. و این در ادامه همون سیاستشونه بر همکاری نکردن با دولت امینی. جبهه ملی دوم این فرصت رو داشت که با دولت امینی هم همکاری بکنه و نکرد. و به نظر من این از اون پیچ‌های تاریخی که نرمش ذهن میشه باهاش کرد که اگر اینجا بازیگران تصمیم متفاوتی میگرفتن چی میشد. واقعا شاه و جبهه ملی تصمیمشون اون موقع تصمیم درستی بود که با هم کار نکردن یا تصمیم اشتباهی بود از جاهای درس‌آموز و مهم تاریخ ماست. حالا آخر ویدیو دوباره به این برمیگردیم. الان برگردیم ادامه داستان رو تعریف کنیم.
حرفای اینطوری بمونه برای آخر ویدیو. مخالفا رو گفتیم، مخالفای سیاسی رو گفتیم، اما دو تا مخالف دیگر رو هم من میخوام بگم. مخالفا البته بیشتر از این هستن ولی دو تا نمونه دیگر رو میخوام بگم، دو نفر رو که اینا اونایی ان که به نظر نمیرسه مخالفتشون سیاسی باشه، با اینکه هر دو تاشون زندان البته موقع اجرای طرح. آدمایی هم هستن که مستقیم با این موضوع درگیرن یا روش کار کردن یا نظرات با اطلاعی دارن. این دو تا مثالی که برای من جالبه، یکی مصدق، یکی هم ابتهاج رئیس سابق سازمان برنامه. هر دو موقع گرفتارن، یکی در حبس یکی در حبسه، ولی نظرشون جالبه. ابتهاج آدمیه که برای مصدق شناخته شده تر، لازم نیست که توضیح بدم، ولی ابتهاج آدمیه که میگن بهترین بانکدار ایران. آدم عجیبی هم بود، مورد احترام بود در نهادهای مالی و بانکداری بین‌المللی، در حالی که آدم تحصیل کرده‌ای نبود. هر چی خونده بود خودش خونده بود انگار، از زبان انگلیسی و روسی و فرانسه تا بانکداری و اقتصاد. و نه چپ بود، مخالفتش نه به خاطر چپ بودن واسه چپ نبود ابتهاج، نه مذهبی بود، نه فئودال بود، نه اینطوری بود که مثلا بگیم با سیستم اداری اقتصادی ایران غریبه است. هیچ کدوم اینا نبود. مخالفتش هم مخالفت اصولی نبود، مخالفت سیاسی هم نبود. برای همین ایناش که به نظر من جالبه. ابتهاج از یه جای خاصی مخالفت میکرد، میگفتش که اینکه بری زمینای مردم ازشون بگیری، این در دراز مدت به ضرر سرمایه داریه. میگفت این که دولت بره به زور اموال مردم رو ازشون بگیره، این تاش چیز خوبی در نمیاد. اونی که امروز قانون میذاره که از فلان قد مقدار زمین بیشتر نمیتونین داشته باشی، پس فردا لابد میخواد قانون بذاره که کارخونه از اینقدر بیشتر نمیتونید داشته باشی. این روال غلطیه. و به جاش هم یه طرحی پیشنهاد یا طرح مفصل و با جزئیاتی که از زمین بیان اینطوری بگیرن، مالیات فلان کنن، به همین هدف ها میرسه بدون اینکه نقض مالکیت آدم ها بشه. من وارد جزئیات طرحش نمیشم، ولی به نظر من نکته جالبیه توی عباس میلانی از این استفاده میکنه، میگه که اصلا شاه خیلی اعتقادی و اعتمادی به مکانیزم بازار نداشت. به قول علم میگه اعلیحضرت خودشون سوسیال دموکراتن. میلانی هم میگه شاه نگاه شبه سوسیالیستی داشت و کلید رشد اقتصادی رو دست دولت میدید در خیلی از زمینه‌ها. حداقل این به نظرم نکته جالبیه. مخالف دیگری که به نظرم خوب ازش بگیم مصدق هم مخالف بود. مصدق البته خودش از ملاکین حساب میشد و فئودال بود و اینا، ولی هم مخالفتش هم پیشنهادش مهمه، چون اون چیزی که به عنوان دلیل مخالفت میگه، اون چیزی که میگه که این ریسک این شکل اجرا کردن کاره، بعداً میبینیم که حرف درستی بود، بعداً میبینیم که درست در آمد حرفش. مصدق میگه که با این وضع آب و هوا و کشاورزی ایران شما نمیتونی زمین ها رو کوچیک کنی بدی دست کشاورز، بعد انتظار افزایش بهره وری داشته باشی. بعد این شرایط اقلیم و فرهنگ و سنت و اینها لازمه که زمینا از یه حدی کوچیکتر نشن و لازمه که یک نفر مالکی با دید و منافع بلند مدت‌تر تصمیم ها رو بگیره. مالکی که ندونه فردا ملکو داره یا با یه قانونی میان یه طرح انقلابی چیزی از دستش در میارن، انگیزه‌ای نداره سرمایه گذاری کنه. کشاورزی هم که زمینش کوچیکه نمیاد قنات رو نگهداری کنه. اینه که نگاه‌ها تصمیم‌ها کوتاه مدت‌تر میشه. کسی نیست رودخونه رو جمع کنه، کشاورزا رو دایره کنن، قنات رو تمیز بکنن، نه، و بعد از مدتی همه اینا بلا استفاده خواهد شد. مصدق هم پیشنهادی جایگزین داشت، پیشنهادی هم بود که خودش تو روستاهای خودش پیاده کرده که بیان به جایی که زمینا رو بگیرن از اینا، بهره مالکانه رو کم کنن. میگفت این سودی که دارن میدن، ارباب داره میگیره، این ناعادلانه است، این نظام موجود رو میدونست عادلانه نیست. میگفت ارباب باید بیاد درآمدش رو کم کنه، کاری که میگم خودش هم کرده بود، بهره مالکانه رو کم کرده بود. بعد مثلا از سهم سود خودش اونجا مدرسه ساخته بود، حمام ساخته بود، بده اونجا رو تمیز کنن، نگهداری کنن. دیگرانی هم شبیه همین حرفا رو میگفتن که دولت بدون این که مالکیت رو از اینا بگیره باید بیاد مالیات ببنده مثلا بهش. این راه سالم‌تریه. اون مدیریت آب و تعمیر و نگهداری و اینا هم یهو خالی نمیشه، هیچکی این کارا رو انجام نده. این یک مرور کلی بود از مخالفت‌ها. تحت تاثیر همین مخالفت‌ها یا شاید در ادامه همینا روشنفکرها هم می‌بینیم که واکنش مثبتی به اصلاحات ارضی عموماً ندارن. ادبیات و سینمای دهه 40 و 50 پر از داستانا و فیلمایی که یا حالا به زندگی روستایی نگاه نوستالژیک و مثلا سانتیمانتال و اینایی دارن، یا به طرح اصلاحات ارضی نگاه‌های انتقادی دارن. از داستان‌های ساعدی و فیلم گاو و طبیعت بیجان و
بوی گندم مال من، هر چی که دارم مال تو، که دیگه قشنگ خیلی واضح داره میگه که چی فکر میکنه. و کلی کتاب و شعر و فیلم و ترانه دیگه نشون میده که نظر روشنفکرا و نویسنده های نسبت به اصلاحات ارضی چیه و فکر میکنن که با روستا و با جامعه ایران چیکار کرده. هم با روستا، هم از این طرف به حاشیه شهر و به اینایی که آمدن شهر و فیلم‌های صمد آقای پرویز صیاد و اینا هم اون قسمتشو نشون میده دیگه، مهاجرت ها رو نشون میده. حالا درباره این که این داستانم بمونه جای دیگه، اینکه روشنفکرا چی فکر میکردن و اینا رو برگردیم یک وقت دیگه بهش بپردازیم. به نظر میرسه که بیشتر از این که قضاوتشون درباره خود پروژه باشه، اینجا تعمیم قضاوتشون نسبت به شاه و حکومت، به هر کاری که به دست اون حکومت انجام میشه. خلاصه اینا مخالفت‌های با اصلاحات ارضی بود. موافقینش هم که گفتیم. وقتی که اصلاحات ارضی انجام شد، برنده هاش کی بودن و بازنده هاش کی بودن؟ چون ممکنه که مخالف باشه ولی برنده بشه و یکی موافق باشه ولی بازنده باشه تو مرحله‌های مختلف. اینا رو یه نگاه بهش بکنید. اصلاحات ارضی در 3 مرحله انجام میشه. در دولت‌های علم و هویدا عمدتاً دیگه. از 1341 تا 1351. دیگه 51 هویدا میاد میگه اصلاحات ارضی تمام شد. هر مرحله هم قوانین جدیدی داره، روش‌های تازه‌ای داره، برنده‌ها و بازنده‌های جدیدی داره. بزرگترین برنده ولی در کل خود شاه همون موقع دیگه، یعنی کاری که می‌خواست رو کرد و در طول یک دهه قدرتش رو هم بیشتر کردی. توی صحبت‌های قبل از اصلاحات ارضی و موقعی که می‌خواستن اجرا کنن، چیزی که دوست داشت نشون بده و کامیونیکیت کنه بود که ایده پشتش عدالت اجتماعیه. تو خود طرح البته افزایش تولید رو هم میگن. ولی مسئله بنیادی‌تر و سیاسی هم که گفتیم مسئله قدرت مالکین بزرگه که اینا رو می‌خواد متمرکز کنه، قدرت رو برای حکومت قوی‌تر بشه. و این کار رو کرد، قدرت رو شکست، قدرت اومد دست حکومت. حالا حکومت میتونه اون کاری رو که می‌خواد بکنه که اون کار چیه؟ اون کشاورزا رو بیاد اضافه کنه به حامیان خودش. این کار رو هم میتونه انجام بده تا یه جایی. ولی خب بذار ریستن نگاه کنیم مرحله به مرحله، چون تو این 10 سال اصلاحات ارضی تو مراحل مختلفش با هم خیلی فرق میکنه. سیاست‌ها هم بسته به وضع حکومت و جامعه و اولویت‌های شاه و اینا عوض میشه. مرحله اولش تندترین، رادیکال ترین مرحلهشه که شکستن قدرت مالکان بزرگه و برنده‌هاش مشخصن. یکی از برنده‌های مهمش اونایین که زمین میگیرن، چون 1/3 زمینای روستایی توی مرحله اول تقسیم میشه میره دست کشاورزای نسقدار. اصلی ترین برنده‌های این مرحله اونایین که قبلا نسق داشتن و حق کشت داشتن و الان زمیندار شدن. زمینای مالکای بزرگ قطع شد، بین اینا توزیع شد. جایگاه اجتماعی اینا برای اولین بار عوض شد، به کشاورزا مالکیت داده شد. ولی از همین جا تا 10 سال آینده که آخر اصلاحات ارضیه، اون پایین هرم بودن که گفتیم خوشنشینان 35% جمعیت روستایی رو زمین کار میکنن، حق کشت ندارن. اینا هیچ چی گیرشون نیومد. اینا هیچ وقت زمیندار نشدن. نیروی کار روزمزد بودن، نیروی کار روزمزد موندن. شاید شرایط کارشون سخت‌تر شد، شرایط اجتماعیشون سخت‌تر شد و همینا بودن که خیلی‌ها به شهرها هم مهاجرت کردن. اینا بازنده‌های داستان بودن، جمعیتشون هم کم نبود. بازنده دیگه هم که خب طبعاً مالکان بزرگن که زمیناشون رو پایین‌تر از ارزش زمین از دست دادن، قدرت اقتصادی و اجتماعی و سیاسیشون هم کمتر شد. مرحله دوم اینطوریه که اون موقعی که داره انجام میشه مجلس هست، یعنی مالکا هستن، مجلس دیگه برقرار شده و اینا میتونن که یه کاری کنن که براشون بهتر باشه مرحله دوم، یا حداقل کمتر بد باشه براشون. یک موازنه، یک مصالحه‌ای برسن. مثلا گفتن مجبور نیستن دیگه توی این مرحله دوم به اینکه زمین رو بفروشن، میتونن اجاره بدن یا میتونن با کشاورزا شریک بشن. بعضی تونستن زمیناشون رو نگه دارن. گفتن اگه زمینش کشت مکانیزه داشته باشه، کشاورزی مکانیزه داشته باشه، شامل این طرح نمیشه. بعد مثلا میرفتن یه را تراکتور مینداختن تو زمین، میگفتن این دیگه مکانیزه است، اینطوری طرح رو میپیچوندن. بعد حتی اونایی که مجبور میشدن بفروشن یا اونایی که میخواستن بفروشن مجبور نبودن به قیمت دولت بفروشن، یه جور توافقی میتونستن برسن که اغلبا به نفع مالکا بود. اینی که مرحله دوم مرحله بود که کشاورزای خود توش بازنده بودن، ناامید کننده بود براشون. اونایی که مرحله اول زمیندار شده بودن انتظار داشتن همون داستان ادامه پیدا کنه ولی نشده بود و بازنده دیگه هم که خب اون پایین هرم خوشنشینا بودن که اینا هم هیچ سهمی نداشتن و سرخوردگی درست شد. در این مرحله دوم توی بعضی از مناطق روستایی تنش‌هایی هم ایجاد کرد.
مرحله سوم که تا آخرین مرحله رسمیشه، مرحله‌ای که دیگه قدرت شاه خیلی زیاده و واقعا هر کاری که بخواد میتونه بکنه. دوباره برمیگردن به فروش اجباری زمین‌ها و دیگه تقریبا شکستن کامل قدرت مالک‌ها. مجبور میشن مالکایی که موندن بقیه زمیناشونو بفروشن، کشاورزا زمینا رو با شرایط اقساطی بخرن. سهم بیشتری از زمینا اینطوری رفت به سمت کشاورزا. یه سری کشاورزا نتونستن زمینا رو نگه دارن، دوباره مجبور شدن بفروشن، شدن نیروی کار بدون زمین. یه سری خرده مالکینی پیدا شدن، همین زمینا رو تونستن بخرن، املاکشون رو تو روستا بیشتر کنن. اینا از برنده های این قسمت بودن، این مرحله بودن. آقای کاتوزیان، هما کاتوزیان، یه مراحل دیگری رو هم برای اصلاحات ارضی میگه که اونا رسما به نظر میاد توی طرح اصلاحات ارضی نیستن، ولی اتفاقایی هستن که تو اصلاحات ارضی افتادن. مثلا اینکه از یه جایی شروع کردن شرکت‌های تعاونی زراعی درست کردن، یه شرکت‌های تعاونی کورپوراتیوایی که خود روستایی‌ها بگردوننش. یا یه مرحله بعدی که تو شرکت‌های کشت و صنعت دولتی درست بشه. اون تعاونی‌ها بیشتر به نظر میاد چیزی بود که ارسنجانی دنبالش بود. ارسنجانی وزیر کشاورزی تحت تاثیر مدلی که در اسرائیل مثلا اون موقع داشت پیاده میشد در کیبوتس‌های اسرائیل. ارسنجانی رابطش با اسرائیل بود، کارشناسای کشاورزی از اسرائیل آورده بود. اسرائیل اون دوره البته خیلی متفاوت با اسرائیل الان، حالا حتی خیلی متفاوت با اسرائیل دهه‌های بعد. دوره اسرائیل قبل از جنگ‌های 1967 داریم صحبت می‌کنیم. یهودیای مهاجر دارن روی زمینا کار می‌کنن، یه واحدهای اشتراکی کشاورزی هست، یه الگوی سوسیالیستی. خیلی چپا اون موقع خوششون میومد از این داستان. جلال آل احمد رفت مهمان دولت اسرائیل بود، مثلا 2 ماه فکر می‌کنم اونجا سفرنامه نوشته بود، خیلی از این سیستم تعریف می‌کرد که آره هم صنعتی غربیه، هم منظر فرهنگی شرقیه و حالا یه اشکالاتی هم در جامعه دیده بود و گزارش می‌کرد و اینا که بعضن درست بود و درست بودنش معلوم‌تر هم شد بعدا. توی ایران هم که وارد عصر جدیدی قرار بود بشه کشاورزیش، همین کار اومدن پیاده بکنن، تعاونی‌ها اینا درست کنن، ولی اصلاً در نیامد. سیستم تعاونی در ایران هیچ پیشینه‌ای نداشت. جامعه روستایی ایران اساساً آماده چنین کاری نبود. تو ویدیوی نفت نروژ درباره سابقه تعاونی در نروژ گفتیم که از کی وقتی که مثلا کشتی سازی‌های نروژ تعاونی اداره می‌شد و شریک بودن کارگرا و اینا، تو ایران اصلا زمینش نبود. مدیریت ناکارآمد بود، کشاورزا اصلا اعتماد نمی‌کردن، همکاری نمیتونستن با هم بکنن، سهماشون خیلی فروختن، اصلا بعداً تبدیل شدن دوباره به نیروی کار روزمزد. از همین توضیحات میشه برنده‌ها و بازنده‌های کلی رو فهمید دیگه. خیلی کلیشو بخوایم ببینیم، اون هرمه که داشتیم بالا و پایین هرم کلاً ضرر کردن. اربابا بی‌زمین شدن. اون 5 میلیون نفرم که برآورد خوشنشین‌های بی‌زمینه، اونا هم بی‌زمین موندن و بیکار هم شدن و خیلی هاشون اومدن حاشیه نشین شهرهای بزرگم شدن. به جز اینا جامعه روستایی هم خیلی آسیب دید. اون نظامی که قرنها باهاش دوام آورده بود رو از دست داد بدون اینکه جایگزین ارگانیکی براش پیدا بشه. خیلی از روستاها متروکه شدن، روستاهایی که قرنها توش آدم زندگی کرده بود. حالا همه جای دنیا مدرن شدن و بهتر از با هم مدرن شدن بعضیشون، ولی همه روستاهاشون خالی نشده. خیلی جا کامیونیتی‌های کوچیکشون مونده، ولی در ایران خیلی روستاها خالی شد و روستاهایی که میراث تمدنی بودن قرنها بعضن توشون زندگی ادامه پیدا کرده بود و اینا خالی شد تو این در. شاید میشد طی طوری اجرا بشه که اینا اتفاق نیفت. دیگه که برنده بود به جز حالا خرد مالکین و اینایی که گفتیم و حکومت و اینا، یک طبقه جدید صنعتگر نوگرایی هم بود که در کنار سیاست‌های اصلاحات ارضی به وجود اومد و یه رشدی هم کرد و البته خیلی فرصت بالیدن پیدا نکرد. بعدن هم که اصلا بیزنساش و حکومت بعدی آمد و ازشون گرفت. ولی تو اون دوره یه بخشی از مالکین سابق وقتی دیدن که دیگه نمیتونن تو اون شکل از زمینداری ثروتشون رو اضافه کنن و وقتی دیدن یک فرصت‌های سرمایه‌گذاری سودآوری داره در بخش صنعت در کشور درست میشه، روز به روز بیشتر میشه، اینا هم ثروت و سرمایه رو آوردن توی صنعت. منتها نه تو صنعت‌های بزرگ مثلا فولاد و پتروشیمی و نفت و اینا، توی قند و نساجی و پنبه و
روغن کشی و اینجور چیزا. حتی آقای باهری توی مصاحبهش میگفتش که یه سری کارخونه‌هایی که مال دولت بود، کارخانه قند و روغن و اینا رو انگار در ازای زمین‌هاشون ارسنجانی پیشنهاد میده که بدن به اینها. من مطمئن نیستم این درست باشه، ولی توی این مصاحبه اینطوری شنیدم از ایشون که اینم مهمه دیگه. اینم به حداقل همزمانی اینها که آدم‌ها دارن پول سرمایه‌دارا دارن پول میارن، سرمایه رو میارن توی صنعت و همزمان با اصلاحات ارضی داره اتفاق میفته، این یک تصویری از تغییرات ایران میسازه که خیلی توی مطبوعات غربی مثلا مخصوصا از اوایل خیلی مثبت گزارش میشه. خیلی تجلیل میشه که یک پادشاه نوگراست در برابر محافظه‌کاران سنتی وایساده و به اعتبار شاه در غرب هم خیلی کمک میکنه. داره میره به سمت تمدن بزرگ، این اعتبار رو هم لازم داره. کلاً استقبال از اصلاحات ارضی در غرب هم خیلی زیاده، خیلی خوبه. Let's look at the Shah for just a moment and look at him very fairly. He actually was a progressive in a number of ways. He instituted a land reform program. He instituted a literacy program. He sent thousands of students from Iran to the United States, and particularly the United States, to study and in other countries as well. He liberated women. And I did think that it was a blot on our record that we let him down. Have things gotten better? The Shah, whatever he might have done, was building low-cost housing, had taken land away from the mullahs and was distributing it to the peasants so they could be landowners, things of that kind. در مورد خود طرح گفتیم، برنده بازنده ها گفتیم، موافقین مخالفین گفتیم، تایملاینش رو خورده دیدیم، چند تا اسمم گفتیم. یه کمی دقیق‌تر بشیم ببینیم طراح‌ها و مجریای این طرح بزرگ و پیچیده کیا بودن. خب خیلی متنوعن، طبعا خیلی گسترده است تعداد آدمایی که روش کار میکنن و اهداف و انگیزه هاشون هم متفاوته، از خود شاه و مشاوران داخلی و سیاستمداران تا کارشناسای خارجی. شاه که خودش رو پیشگام و رهبر اصلاحات معرفی کرد و یک بخشی از رویای بزرگش بود برای مدرن کردن ایران و دروازه‌های تمدن و اینا. از اون که بگذریم، نخست وزیری که اسمش چسبیده به اصلاحات ارضی علی امینیه. امینی معروف بود که با فشار کندی رئیس جمهور آمریکا نخست وزیر شده. وقتی که امینی قبلا سفیر ایران بود در آمریکا، از اون موقع با کندی آشنا بود، آشنایی نزدیک و رفت آمد خانوادگی اینا پیدا کرد. یک پیشینه اشرافی هم داشت، سابقه بین‌المللی هم داشت. گفتن این بشه مجری طرح بزرگ اصلاحات ارضی، بشه نخست وزیر و اون طرح بزرگ رو هم اصلاح بکنه. شاه با سابقه‌ای که از قوام سلطنه و مصدق و این نخست وزیرهای اشرافزاده و قدرتمند دهه 20 داشت، نمیخواست امینی رو بیاره واسه خودش دردسر درست کنه. هم بالاخره این پتانسیل بود، یه آدم درس خونده معتبری که احتمالش هست که بتونه دورش بزنه، اینو دردسر میدید، نمیخواست این بیاد بالا. اینم بود که یه طرح بزرگی مثل اصلاحات ارضی، شما میدونست که این طرح هر که اجرا کنه پایگاه قدرتش در جامعه قوی میشه و اینم باز یادآور خاطره مصدق بود و طرح ملی شدن نفت و اعتباری که مصدق با اون گرفته بود و شاه واقعا نگران بود و نمیخواست به این سمت دوباره بره. فارغ از اینکه چقدر اصلا این سناریو در واقع میتونه اتفاق بیفته یا نه، در ذهن شاه احتمالش صفر نبود و تصورش هم ترسناک بود که یک اشرافزاده قاجاری، نوه امین‌الدوله، آدمی که با قوام نزدیک بوده، وزیر مصدق بوده، درس خونده غربه، با آمریکایی‌ها رابطش خوبه، بیاد بشه پرچمدار اصلاحات اقتصادی. واقعا کابوس بود. منتها کابوسی بود که محقق شد، یعنی بهش تحمیل شد یه جوری و نهایتاً امینی با حمایت آمریکا در غیاب مجلس نخست وزیر شد که بتونه بدون مقاومت زمیندارای بزرگ اصلاحات ارضی رو ببره جلو، به دست وزیر کشاورزیش حسن ارسنجانی. ارسنجانی هم آدم جالبیه. ارسنجانی هم آدمی که شاه ازش خوشش نمیاد. اونم یک چهره جنجالیه، به قول میلانی جنجالی ترین عضو کابینه است، یک سیاسی کار کهنه‌کار. اونم از دور و بریای قوام، روزنامه‌نگار، سخنران، نویسنده، منتقد جدی شاه و آدم با رزومه‌ای هم هست. ارسنجانی 18 سالش نامه‌های ایرانی مونتسکیو رو به فارسی ترجمه می‌کنه. تو بانک کشاورزی واسه طحن تابونی روستایی کار کرده. مشهوره به اینکه علیه زمیندارا موضع‌گیری‌های تند و تیز داره. یه دوره از لنگر و لایجا می‌خواست نماینده مجلس بشه، اعتبارنامه‌اش رد شد، انگار سحر سنی داشت، شناسنامه دستکاری کرده بود، چیکار کرده بود. ولی
روزنامه‌نگار وکیل سر پرشوری داره، مدتی زندان بوده. میلانی میگه درباره اصلاحات ارضی سالها تحقیق کرده و نوشته و اینا، ولی من از این مطمئن نیستم راستش. خداداد فرمانفرمایان که از نزدیک کار کرده بود تو این پروژه میگه ارسنجانی خالی بود. ارسنجانی خودش هیچ ایده‌ای برای اصلاحات ارضی نداشت. ولی به هر حال اینطور نیست که بگی یه آدم تکنوکرات بی سر و صداییه. آدمیه که سر و صدا داشته، سیاسی بوده، جاب طلبی هم داره احتمالاً، و حالا آمده که یک دگرگونی بزرگ ایجاد بکنه. اومده زمین‌های زیادی رو بده به مردم، بده به دهقان‌ها، هم از اراضی خالصه هم از زمین‌های مالکین، از جمله مالکین بزرگی مثل خود علی امینی نخست وزیر. اصلا با همون هم شروع میکنه که بقیه بفهمن موضوع جدیه. بعد مهمه این که میگم ارسنجانی و امینی جفتشون مخالف شاهن، انقدر مخالف شاهن که در طرح کودتای ناموفقی که قرنی داشت و میخواست اجرا بکنه، قرار بود قرنی کودتا کنه، امینی رو نخست وزیر کنه، ارسنجانی رو وزیر کشاورزی کنه. قرنی کودتا نتونست بکنه، لو رفت، انداختنش زندان، ولی امینی نخست وزیر شد و ارسنجانی هم وزیر کشاورزی شد. یعنی میتونیم درک کنیم که موقعیت چیه دیگه. ولی شاه تونست اینا رو بزنه کنار. شاه تونست بره آمریکا و چراغ سبز آمریکا رو بگیره که امینی رو بذاره کنار. امینی کلا 14 ماه نخست وزیر بود. امینی رو بذاره کنار، بگین اصلاحات ارضی رو خودم اجرا میکنم. ارسنجانی رو البته نگه داشت، علم نخست وزیر شد. زمستون 41 کشاورزا رو جمع کردن در کنگره ملی دهقانان. کشاورزایی که میگن بیشتر ایرانی‌ها کشاورزن اون موقع دیگه، مستقیم یا غیر مستقیم با کشاورزی درگیرن. جمع کردن اونجا و شاه اعلام کرد که میخوام همچین کاری بکنم. 2-3 بار من توی این ویدیو گفتم بیشتر ایرانی‌ها کشاورزن. یه خورده به این فکر کنید. همین الان توی خانواده خودتون بشمارین ببینید چند تا نسل باید برین عقب تا به کشاورزی برسین. تقریبا همه کشاورز بودن. چند وقت پیش همه کشاورز بودن، بیشتری‌ها کشاورز بودن. خلاص تو اون کنگره اینو اعلام میکنن و همه کف و سوت و هورا و اینا، و شاه هم میگه بله ما داریم همچون میکنیم. 15 میلیون رعیت رو داریم از قید بندگی اربابان آزاد میکنی. دیگه کار از این خداپسندانه تر چی میخوای؟ ائمه اطهار هم حتما از این کار ما راضی ان. و اینطوری در واقع یه دیسی هم میده به بروجردی که البته به روحش میده دیگه، چون بروجردی که خودش گفتم فوت کرده و دیگه اون موقع رفته کنار. مجلسی هم که در کار نیست که بخواد اعمال نفوذ بکنه. سوار بر هیجان و ابراز احساسات دهقان‌ها میگن که شاه میگه که در کنار یک سری طرح دیگه ما می‌خوایم اصلاحات ارضی رو بذاریم به همه پرسی و دیگه میشه انقلاب سفید و دیگه حالا توش نمیریم. ولی خلاصه اینطوری میشه که رسما هم طرح اعلام میشه. اما یک چیز کلیدی که همیشه با اصلاحات ارضی میاد اینه که مهاجرت‌های اصلاحات ارضی، مهاجرت‌های بعد از اصلاحات ارضی از روستا به شهر، این باعث انقلاب شد. می‌خوایم این سوال رو بررسی کنیم که آیا مهاجرت‌های بعد از اصلاحات ارضی واقعا باعث انقلاب شد؟ اصلاحات ارضی خب تنها دلیل انقلاب نیست، ولی شرایطی رو به وجود آورد که نارضایتی‌های اجتماعی بیشتر شد. ایران داشت صنعتی میشد، جمعیت هم آمد و شهرها هم آماده این هجوم جمعیت نبود، مسکن نبود، خدمات نبود، تنش‌های فرهنگی بود، فضای اعتراض و اینها بیشتر شد. منتها مهاجرت از روستا به شهر با اصلاحات ارضی شروع نشد. این نکته خیلی مهمیه. اینو من نمیدونستم، توی همین ویدیو یاد گرفتم. مهاجرت از روستا به شهر در ایران با اصلاحات ارضی شروع نشد، از قبلش شروع شده بود. روند طبیعی هم بود. کشور که داره صنعتی میشه، تغییرات اقتصادی سرعت میگیره، مهاجرت از روستا به شهر شروع میشه. اصلاحات ارضی روندش شد شدید کرد و سریع کرد. زمینا وقتی کوچیک شد زمینای زیر 5 هکتار با در جغرافیای ایران با زمین زیر 5 هکتار نمیشه خانواده ای رو چرخون. اینه که خیلی از کشاورزا به این نتیجه رسیدن که بفروشن بیان شهر. یه دلیل دیگه که اومدن شهر این بود که خوشنشینای دیگه زمینی نبود که کار بکنن. زمینای اربابی اومده بود دست کشاورزای نسقدار، اونام خودشون کار میکردن. یه دلیل دیگه این بود که کشاورزی مکانیزه شده بود، انقدر نیروی کار انسانی دیگه احتیاج نداشت. خلاصه نیروی کاری از روستا آزاد شد و اینا آمدن به سمت شهرهایی که آماده نبودن براشون. صنعت و خدمات انقدری رشد نکرده بود که این نیروی کار رو جذب بکنه. اینا هم نه تخصصی داشتن، نه شغل مناسبی میتونستن پیدا کنن، نه خونه براشون بود. این بود که حاشیه نشینی رشد کرد. در حاشیه شهرهایی مثل تهران زاغه هایی به وجود اومد که اینا اونجا زندگی میکردن با شرایط بسیار سخت، بدون امکانات، و اینه که سرخوردگی ایجاد میکنه
و این سرخوردگی اعتراض میاره، به خاطر اینکه این سرخوردگی هم از کمی امکانات، هم از دیدن نابرابری، نارضایتی عمومی رو یکی از چیزایی که زیاد میکنه اینه در واقع. اختلاف فرهنگی زیاد بین شهر و روستاست که تنش فرهنگی درست میکنه. زندگی اجتماعی که اینا بهش عادت داشتن در روستا توی فضای شهر وجود نداره، احساس انزوا میکنن. شهرنشینا بعضیشون با این جمعیت جدید راحت نیستن یا برای زندگی خودشون یک تهدیدی میبینن. یه سری از این تنش هایی رو که اینجا داره به وجود میاد در جریان انقلاب میبینیم، بروزش رو میبینیم، شورش حاشیه علیه نمیدونم متن و روستا علیه شهر و چی، اینایی که داستانش رو میگن یه خورده ردش رو میشه توی تبعات اصلاحات ارضی پیدا کرد. اصلا میشه اینطوری نگاه کرد نقش اصلاحات ارضی در انقلاب یه خورده اینطوریه که بخش بزرگی از مردم احساس میکنن که جا موندن. کشاورزا، حتی اونایی که زمیندار شده بودن نمیتونستن با این زمین زندگی رو بگذرونن، کارگرای مهاجری که تو شهر شغل و جای برای زندگی پیدا نمیکنن. در واقع این احساس کنار گذاشته شدن، دیده نشدن، این چیزیه که میتونیم بگیم اعتراضات اجتماعی درست کرد یا شعله ورش کرد یا شدیدش کرد تو ایران. و تازه یادمون باشه اینا اون طبقه‌ای بودن که قرار بود حامی و پشتیبان شاه بشن. یعنی تمام اصلاحات ارضی قرار بود که این پایین هرم و کشاورزها رو اینا رو اضافه بکنه به طبقه حامی شاه، پشتیبان شاه. ولی اینا اومدن و شدن نیروی ناراضی در حاشیه شهرهای بزرگ. چرا مهمه که اینا قرار بود حامی شاه بشن و مخالف شاه شدن؟ به خاطر اینکه ملاک و آخوند که از اول ناراضی بودن، چپ و ملی هم که گفتیم با اصل داستان موافق بودن، یه جور دیگه مخالف بودن. از اینا حامی برای شاه قرار نبود در بیاد، در نمی اومد. کسی که قرار بود حامی شاه بشه اینایی بودن که قرار بود یک امتیازی بگیرن و بشن پشتیبان رژیم و خیلی هاشون احساس باخت کردن و بسیارشون آخرش ناراضی شدن، البته که پشتیبان رژیم نشدن. برای همین وقت سوالی که پیش میاد اینه که پس این حکومت طرفدارش دیگه کیه؟ به پشتوانه کدوم گروه و طبقه اجتماعی میخواد حکومت بکنه؟ درباره اینم باز دوباره آخر ویدیو صحبت میکنه. سوال دیگه اینه که اول ویدیو درباره زمین گفتیم. خب این زمینای اربابا آخرش به کی رسید؟ اگر اصلاحات ارضی تحت تقسیم اراضیه، اول آخر قرار مالکیت زمین رو عوض کنه یا آخرش این زمین رو بعد 10 سال به کی رسید؟ جواب یه خطش اینه که 3 جور مالک پیدا کرد زمینای اربابی: کشاورزای نسبدار، شرکت‌های خصوصی و شرکت‌های بزرگ دولتی. از این شرکت‌هایی که ساخته شدن اسم چند تاشون برای ما آشناست. اینا ریشه اصل و نسب شرکتاشون برمیگرده به اون موقع‌ها. از همه شاید معروف‌تر کشت و صنعت هفت تپه به عنوان شرکت دولتی البته شروع شد زمان ارسنجانی در وزارت کشاورزی، ولی توسعه‌اش در جریان همین اصلاحات ارضی اتفاق افتاد. شرکت‌های دیگه هم هست، اسم چند تاشون رو روی تصویر میتونید ببینید. فکر میکنم اینا دیگه مشهورترین شرکت‌های کشت و صنعت یعنی که اون موقع درست شدن در مغان و کرمان و از این داستان‌ها. باز اگر چون نمونه‌های دیگری میشناسین بگین توی کامنت ها، ما همه چیزی یاد بگیم. یه سوال دیگه که من داشتم درباره اصلاحات ارضی پیامدهای پیش بینی نشدهش بود، چیزایی که ناخواسته بود و اون موقعی که می‌خواستن اجرا کنن بهش فکر نکرده بودن. به خاطر اینکه هر کاری که اجرا می‌کنی یه سری برنامه داره، یه نتیجه‌هایی رو می‌دونی می‌خوای ازش بگیری و یه چیزایی هم اتفاق میفته که قبلش فکرشون نکردی. الان ما ممکنه بهش نگاه کنیم بگیم که خب بدیهیه، معلومه که اینطوری میشه، معلومه که وقتی اونطور روستایی‌ها میان شهر کار ندارن، امکانات ندارن، میرن مسجد به حرف آخوند گوش میکنن، انقلاب میکنن. بعد چون فکر میکنی بدیهیه میگی چطور اینو اون موقع سیاستگزاران نفهمیدن؟ نمیشه که نفهمیده باشن. اگه من الان میفهمم انقدر واضحه اینا هم فهمیدن، پس حتما عمدن کردن، حتما نقشه ای در کار بوده، حتما توطئه در کار بوده، یا اینکه اینا احمق بودن یا خائن بودن. من اینجور جمله ها رو هر وقت میشنوم میفهمم که حرفای جدی نیستن. اینا علامت خطره اصلا توی صحبت یه نفر اینجور چیزا. اینا حرفای دقیقی نیستن. چیزی که بعد از وقوع واقعه به چشم ما بدیهیه قبلش بدیهی نبوده چون اتفاق نیفتاده بود. از این که بگذریم، ولی خوبه به نتایج ناخواستش فکر کنیم. حداقل خوبش اینه که یادمون میاد هر طرحی، هر کاری که میخوایم بکنیم، مخصوصا در ابعاد بزرگ، مخصوصا وقتی که با جامعه سر کار داشته باشی، حتما و قطعا نتایجی داره که توی محاسبات طراحانش لحاظ نشده، حتما نتایج ناخواسته‌ای داره. پس سیاستگزار خوبونیه که اینا رو به عنوان ریسک دیده باشه، براشون فکر کرده باشه، یا اگه ندیده
بعد که پروژه تموم شد بره نتایج ناخواسته رو بررسی کنه که اینا بشه تجربه برای دفعه بعدش. اینا هم در جایگاه سیاستگزار باید به این فکر کنیم، هم به عنوان آدم معمولی و جامعه باید به این فکر کنیم، هم برای پروژه های شخصی خودمون و کار و اینا باید بهش فکر کنیم که بالاخره وقتی یک تصمیم میگیری یک کاری بکنی یک سری نتایج ناخواسته هم به وجود میاد دیگه. باید به این خلاصه یه کوچولو باید اثر اینو ببینیم حداقل. اصلاحات ارضی هم هدفش مدرن سازی بود، هدفش افزایش بهره وری بود، کاهش نابرابری بود. فهرست نتایج ناخواسته‌اش رو ولی نگاه می‌کنید توش هم مشکلات اقتصادی هست، هم تغییرات اجتماعی هست، تغییرات جمعیتی هست، هم اثرات مخرب و بلند مدت محیط زیستی. اصلاحات ارضی رو بهره وری کشاورزی تاثیر مثبتی نداره. مهمترین دلیلش اینه که زمینا خیلی کوچیک شدن و اون نظامی هم که قبلا یه جور مدیریت کلی برای کشاورزی ایجاد میکرد از بین رفته. بهره وری کشاورزی کلا اومده پایین، یعنی تولید کشاورزی از اون چیزی که انتظار میرفت کمتر زیاد شده. ایرانی که قبلا در تولید گندم خودکفا بود قبل از اصلاحات ارضی شد یکی از بزرگترین وارد کننده های گندم بعد از اصلاحات ارضی. آیا این فقط به خاطر اصلاحات ارضی بود؟ نه نبود. مردم پولدارتر شده بودن، درآمد سرانه رفته بود بالا، مردم غذایی می‌خواستن که بیشترش وارداتی بود دیگه. اینا مؤثر روی وابستگی به واردات مواد غذایی، گندم و برنج و گوشت و اینا زیاد شده. اصلاحات ارضی رو فکر نکنیم در خلا انجام شده، همه چی رو استاپ کرده باشن فقط اصلاحات ارضی بکنن. نه، تو اون 10 سال مخصوصا خیلی از اون پرتغییرترین دوره‌های تاریخ ایرانه. دهه 40 رو داریم صحبتشو می‌کنیم، دهه درخشان 40، رشد اقتصادی بالا، تورم پایین، صنعتی شدن، شهری شدن، همه اینا با همه تغییرات نباید نسبت بدیم به اصلاحات ارضی. ولی اصلاحات ارضی توی یه سریشون مؤثره. مثلا در پایین اومدن تولید یه سری محصولا. انقدری که وزیر کشاورزی سال 53 گفت خودکفایی کشاورزی برای ایران دیگه اصلا ممکن نیست. حالا آیا این فاجعه است که یک کشوری در محصولات کشاورزی خودکفا نباشه؟ نه، فاجعه نیست. اگر کشوری رابطش با دنیا رابطه خوب پایداری باشه و پولم داشته باشه که چیزی رو که لازم داره بخره، ممکنه به این نتیجه برسه که واردات براش بهتر از اینی که خودش تولید بکنه. بهتر از این که گندم تولید کنه بخوره، اینی که مارچوبه تولید کنه و پنبه تولید کنه که پول بیشتری در بیاره با اون پول بره گندم بخره. یعنی کشاورزی رو تجاری ببینه. یه خاطره جالبی در این باره آقای صفایی فراهانی تعریف میکرد. میگفتش که ما قبل انقلاب معترض بودیم، به عنوان جوانان انقلابی معترض بودیم که چرا در خوزستان تو این طرح‌های بزرگ کشاورزی میان مارچوبه میکارن. سبد غذایی ایرانی کی مارچوبه میخوره؟ چرا اینا باید مارچوبه بکارن صادر کنن برای خارجی‌ها؟ چرا گندم نمیکارن که ما گندم نخوان وارد کنیم؟ میگه من انقلابی میگفتم این خیانته، که حرف بی اساسی، نشان از خامی اون زمان گویندش داره دیگه، همونطوری که خودش هم بعداً با صداقت اینو میگه. به خاطر اینکه جوابش این بود که مارچوبه کمتر از گندم آب میخواد و گرونتر از گندم هم فروش میره. یعنی وقتی مارچوبه میکاری هم داری در آب صرفه جویی میکنی، هم داری تونی $5000 میفروشیش. گندم هر چقدر خواستی میخری تونی $150. یعنی خودکفا نبودن به خودی خود بد نیست، ولی بدونیم که این خودکفا نبودن بخشی از اثرات اصلاحات ارضی بوده. چیز دیگه که درباره‌اش صحبت کردیم مهاجرت دیگه. گفتم البته دقیق که ببینیم مهاجرت از روستا به شهر قبل از اصلاحات ارضی شروع شده، ولی سرعتش رو زیاد میکنه اصلاحات ارضی. خوشنشین ها رو دست خالی میفرسته به شهر. اونایی هم که تیکه زمین داشتن وقتی دن زندگی نمیچرخید زمین رو فروختن، پولش رو رفتن شهر، بردن شهر، یا مثلا با پولش میگن رفتن یه مکه مدینه رفتن و طیب و طاهر شدن، بعدن اومدن رفتن شهر. کلا میگن 5 میلیون نفر از قرار از جمعیت حدود 25 میلیونی مثلا سال 45 فرض کن 5 میلیون نفر از روستاها آمدن به شهر. یعنی حداقل غیر مستقیم شرایطی رو به وجود آورد که مهاجرت به شهرها شدید شد. مسیر جامعه این بود. دیگه از طبقات دیگرش این بود که ساختار اجتماعی روستاها رو به هم ریخت. ساختار ارباب رعیتی نابرابر بود، استثماری بود، ولی یک نظمی میداد به روستاها. ارباب یک نقشی داشت، این نقش از بین رفت، جایگزین درستی هم براش پیدا نشد. اون تعاونیایی که درست کردن جای کارکرد اربابی رو نمی گرفت. یکی از وزرا میگه
شاه توی جلسه کابینه گفتش که میدیم کوپراتیوها این کارا رو انجام بدن. من گفتم کوپراتیو خودش میاد جیب کشاورزا رو میزنه. کشاورز حالا دیگه نه حمایت اربابو داره، نه از این سیستم چیزی گیرش میاد، نه اون نظم جدیدی توی روستا هست که بگی مثلا میتونه کار کنه، راضیش بکنه کشاورز این رو بپذیره. اینا رو نداره. اینه که از اونجا رونده از اینجا مونده میشه. نظم جدیدی در روستاها اساساً درست نمیشه. و دیگه از اون تبعات ناخواسته ای که میشه ازش صحبت کرد مسائل محیط زیستیه. چاه کندن‌های بی‌رویه، فرسایش خاک، این تغییرات کشاورزی فشار زیادی وارد کرده منابع طبیعی ایران. برای تأمین آب کشاورزی چاه‌های عمیقی زدن، خیلی زیاد. سدسازی بی‌رویه هم توی همین دوره شروع شد. حالا بی‌رویه که میگیم اینا به نسبت قبلشه، داستان بعدش خیلی بدتر شد. این روش‌هایی بود که توی کوتاه مدت جواب داد، ولی در بلند مدت باعث تخریب خاک و کاهش منابع آب شدن. باز یادمون بیاد اون نظام سنتی روستایی که از بین رفت یک کارکردهایی داشت کنار همه بدیاش، مثل مدیریت قنات و آب و اینها. این بحرانایی که امروز جزو بزرگترین مشکلات محیط زیستی ایران هستن ریشه زیادی در همین دوره دارن و در به هم زدن نظم‌های اون دوره دارن. آیا همه اینا به خاطر اصلاحات ارضیه؟ قطعاً نه. آیا حکومت جمهوری اسلامی که بعدش اومده کارنامه‌اش از این نظر از پهلوی بهتره؟ ابدا. اون حکومت اگه سرزنشش می‌کنیم برای اینکه به اندازه کافی آینده نگر نبود و ریسک ها رو پیش بینی نکرده بود، در این کوتاهی تنها هم نیست. البته در اون دوره عواقب بسیاری از این طرح‌ها در دنیا هم ناشناخته بود اون موقع. این سرزنشیه که بسیاری دیگه از جوامع در حال صنعتی شدن اون دوره هم بهشون وارده. این حکومت ولی سرزنش میشه به خاطر نادیده گرفتن چیزی که دیگه واقعیت، دیگه چیز ناشناخته نیست، همه میدونن. سرزنش میشه به خاطر اینکه روی اثرات مخرب پروژه ها این چشم میبنده که مخرب بودنشون دیگه واقعا محل بحث نیست، نیازی هم به آینده نگری خاصی نداره. تخریب محیط زیست هم به مراتب گسترده‌تر و عمیق‌تر شده توش. اما این نباید ما رو بندازه به دام توجیه اشتباه گذشته. نگاه انتقادی و کنجکاومون رو به تاریخ باید حفظ کنیم، بدونیم که اون طرح‌ها اثرات مخربی روی محیط زیست ما داشته. البته در طول دهه‌های بعد با بی‌توجهی و سیاست‌های به مراتب مخرب‌تر اوضاع بدتر هم شده. اینا میونه جزء درس‌هایی که از این پروژه مهم سیاسی اجتماعی میشه گرفت. بالاخره یه پروژه توی ایران اجرا شده، خیلی تغییر بزرگ ایجاد کرده و خیلی هم هزینه داشته. برای این ملت خیلی هزینه داشته این پروژه. چطوری میشه نگاه کرد که موفق بوده یا نه؟ به نظرم برای که این موفقانه باید برگردیم هدفاشو ببینیم چی بود. هدفایی که برای این برنامه اعلام شده بود این بود که عادلانه تر بشه وضع کشاورزها و وضع کشاورزی هم بهبود پیدا کنه. به نظرم آمار در این باره کمابیش روشنه دیگه. تعداد وضع بهبود کشاورزی که گفتیم خوب نبود، به این هدف نرسید اصلاحات ارضی. درباره عادلانه تر شدن هم میتونیم اینطور نگاه کنیم. تا سال 51 بیشتر زمینای بزرگ تقسیم شده بود بین کشاورزا. 70 تا 80% نسقدارا زمیندار شده بودن. جمعیت روستایی ولی گفتیم 35% یا خوشنشین بودن. اینا خب زمینی که گیرشون نیامده بود هیچ، بلکه وضع کار و مثلا سطح زندگی و رفاهی و ایناشون هم دچار خیلی مشکلات جدی شده بود. دیگه حالا مشکلات و اینا رو گفتیم، دوباره تکرارش نمی‌کنیم. الان که نگاه میکنن خیلیا به اصلاحات ارضی و تبعاتش نگاه میکنن و اینها، میگن که نهایتاً شاه با اصلاحات ارضی به دست خودش زمینه سقوط خودش رو فراهم کرد. نظام اجتماعی ایران به هم ریخت، نظام آب در ایران به هم ریخت. اینا دیگه آسیبای خیلی بزرگیه و شاید اینا کافی باشه برای اینکه بگیم آثار منفیش خیلی سنگین‌تره و آسیب ماندگارتری درست کرده از فایده هاش. داستان زمین و کشاورزی رو بذاریم کنار. اگر اصلاحات ارضی هدفش گرفتن قدرت سیاسی بود که بود و اگر موفق شد توش، این قدرت رو گرفت. قدرت به کی رسید؟ به شاه رسید، به روستایی‌ها رسید، به آخوندها رسید. ما گفتیم شاه برنده بود. شاه از موافقین طرح بود که برنده طرح هم بود، تونست اونطوری که میخواد اجرا بکنه طرح رو. جزء مخالفین هم طبقه علما و آخوندها و اینا رو گفتیم. ولی اگه لنزمون رو بازتر کنیم، اگر بپذیریم که اصلاحات ارضی از مهمترین عامل‌های زمینه‌ساز انقلاب بوده یا تشدید کننده زمینه انقلاب بوده، در واقع چی داریم میگیم؟ داریم میگیم بزرگترین موافق طرح
شد بازنده بزرگش و یکی از بزرگترین مخالفینش شد از برنده های بزرگش. عجیب نیست؟ این بر من یه تلنگر دوباره است که در موافقت و مخالفت با ایده ها خیلی حواسم جمع باشه. هیچ معلوم نیست اون ایده‌ای که من خیلی پرشور طرفدارش هستم در اجرا شبیه اون نتیجه ای رو بده که در ذهن منه. تجربه تاریخی میگه باید بسیار محتاط بود. الان بعد نیم قرن که نگاه میکنید چه بسا مخالفین اصلاحات ارضی که از برنده های بزرگش شدن مثل روحانیت و چه بسا موافقینش که احتمالاً سالهای بعد بارا به این فکر کردن که بهتر نبود اینو اینطوری اجرا نمی‌کردی. یادآوری چند بار است برای من که وقتی با جامعه و سیستم پیچیده سر و کار داری کسی نمیدونه که یه دونه آجر رو داری تو این ساختمون 1000 ساله تکون میدی بقیه چطوری جابجا میشن. مهم نیست شما چقدر نظر خودت مطمئنی. در این دنیای نامطمئن درست‌ترین راه شاید کم خطرترین راهه. کم هزینه ترین راهه، مخصوصا در مواجهه با نظام‌های دیرپا، نظام‌هایی که خیلی وقت هستن. هر قدرم غلط و هر قدرم ناعادلانه، درسی که من میگیرم شخصا اینه که باید خیلی احتیاط کرد. تجربه تاریخی نشون میده که ضررهای خطا رو معمولاً دست کم میگیریم و به فایده ها و به توان خودمون زیادی خوشبین و مطمئن هستیم. من توی موضوعای اینطوری که مثل خیلی سعی میکنم فکر کنم اون آدمی که دنبال این داستان بود به چی داشت فکر میکرد، شاه به چی فکر میکرد، شاه دنبال چی بود اصلا. سعی کنم تبلیغات سیاسی دشمنان و سینه چاکان و اینا رو بذارم کنار، ببینم به تصمیما و حرفاش نگاه کنم، ببینم میتونم بفهمم دنبال چی بود. به عنوان یکی از اون نسل ایرانیان بزرگ شده بعد از جنگ جهانی اول، نگاهش چی بود؟ نگاهش به ایران و تاریخ ایران و اینا چی بود؟ کاتوزیان میگه نگاهش این بود که باید ایران مسیر توسعه اقتصادی و اجتماعی رو سریع طی کنه، بشه مثل اروپای غربی و آمریکا. و تو این برنامه‌ای که داشت و سرعت می‌خواست توش، عجله داشت توش، جایی نبود برای یک تحول آهسته و اساسی و عمیق. و یه مقدار از مشکلاتی که به وجود اومد شاید برای همینه. از اون طرف آمریکا، یا حداقل آمریکای زمان کندی که خیلی فشار آورد پشت اصلاحات ارضی، دنبال این بود که شاه رو قانع کنه اولش که پادشاه مشروطه باشه، سلطنت کنه، حکومت نکنه. کم و بیش همون کاری که 10 سال پیشش مصدق و قوام سعی کرده بودن قانعش کنن. 10 سال پیش از اونها فروغی سعی کرده بود. هر کدوم به طریقی و هر کدوم با انگیزه‌ای سعی کردن همین راهو برن و پاسخ شاه هم همیشه یکی بود که من باید حکومت کنم. من یا باید حکومت کنم یا میرم. امینی از شاه نقل میکرد که شاه میگفت من شاه انگلیس و سوئد نیستم که بخوام باشینم اونجا سلطنت بکنم. و در عمل هم بیشتر و بیشتر و بیشتر خودش رو وارد حکومت کرد و رفت توی مسیری که دیدیم. رفت که خودش با اقتدار حکومت کنه. و یه کاری رو میتونه خوب انجام بده، اینطوری نوسازی رو میتونه خودش سریع از بالا پیش ببره. ولی خب نتیجهش هم داره میبینیم دیگه. شاه و حکومت پهلوی بعد از 28 مرداد پشتیبانی یک بخشی از طبقه شهری رو دیگه از دست داده بودن. نتیجهش هم همین بود که گفتم جبهه ملی دیگه حاضر نبود بیاد همکاری بکنه حتی با دولت امینی. با این طرح اصلاحات ارضی و در طول دهه بعدش حمایت اجتماعی طبقه‌های زمیندار رو هم از دست دادن، حمایت آخوندها و مذهبی‌ها رو هم از دست دادن، بدون اینکه اینها با حمایت طبقه جدیدی جایگزین بشه. نه تنها نشد این طبقه جدیدی که برای می اومد جایگزین نشد، طبقه جدید یا طبقات در حال رشد جدید اتفاقا رفتن در دسته گروه‌هایی که بیشترین مشکل رو هم با حکومت داشتن. یک گزارش یه تحلیلگر سفارت آمریکا در تهران میفرسته واشنگتن در 1964، در حالی که شاه در ظاهر در اوج قدرت، امینی و جبهه ملی و مذهبی‌ها و همه رو تونسته بزنه کنار. گزارشه میگه که آره شاه در این جنگ قدرت موفق بوده. منتها نکته مهم اینه که اصلا پایگاه اجتماعی نداره و عجیب‌تر از اون چیزی که میگه اینه که میگه نه تنها پایگاه اجتماعی نداره، بین مخالفین نداره، بلکه حتی اونایی که دارن از سیستم نفع میبرن، بهره‌مندان هم ازش دفاع نمیکنن. در خلوت همه از تصمیمات ناراضی هستند.
میگه ضعف رژیم اینجاست که حتی بین طرفداراش، بین کارگزارانش هم محبوب نیست. یه چیزی وسط ویدیو گفتم درباره موضع جبهه ملی درباره اصلاحات ارضی که همراهی نکردن و گفتن آری به اصلاحات نه به دیکتاتوری. همونطوری که با امینی هم حاضر به همکاری نشده بودن، اینجا هم حاضر نشدن بیان در طرحی که میدونستن درسته بیان پشت شاهی که باهاش مخالف بودن بایستن. این موضع‌گیری جای فکر داره دیگه. جبهه ملی رو امینی رفت دنبالشون که بیاردشون توی کابینه کار کنن با هم، وارد نظام بشن. اینا نرفتن، رفتن میتینگ جلالیه گذاشتن. اونجا بختیار سخنرانی فی‌البداهه کرد که دیگه یه طوری سخنرانی کرد که آمریکایی‌ها هم ترسیدن ازشون حمایت کنن. مثلا گفت ایران باید بره توی جنبش غیر متحدها عضو بشه و اینا. فارغ از اینکه درست باشه یا غلط باشه، در گوش آمریکایی‌ها معنیش این بود که ایران بخواد بره بچسبه به یوگسلاوی و کوبا و چین و اینا و بشه جاده ساکن شوروی. کاملا دیدگاهی بود مغایر با دیدی که شاه داشت و ایران رو داشت در اتحاد با غرب تعریف میکرد و حتی مغایر با دیدگاه امینی. و همین شکل یه مقدار عجیب از سیاست ورزی در موضع‌گیری جبهه ملی درباره اصلاحات ارضی هم دیده میشه، درباره انقلاب سفید هم دیده میشه. اونجا هم گفتم به طرفدارانشون میگن که بیاین توی رفراندومی که داره میگه آری یا نه. رفراندومی که حالا اصلاحات ارضی یکیشه، رأی دادن زنا هست، خیلی موضوعات دیگه توش هست. آیت الله خمینی میاد اونطوری علیهش موضع‌گیری میکنه. اینا میگن که در رفراندوم شرکت کنین، آری به اصلاحات نه به دیکتاتوری. در حالی که به نظر نمیرسه با اصلاحات هم موافق بودن. اگه با اصلاحات موافق بودن که خب باید با امینی همکاری میکردن دیگه. چه جور اصلاحاتی میخواد؟ با دنبال چه جایی برای اصلاحات هستی؟ جبهه ملی اون موقع بیشتر فازش به نظر میرسه اینه که مثلا اصلاحات تدریجی که امینی دنبالشه، این داره برای دیکتاتور زمان میخره، فقط یک وسیله‌ای برای به تعویق انداختن انقلابی که 1340 اون موقع میگن ما دگرگونی اساسی میخوایم و به کمتر از اون هم راضی نیستیم. خیلی به نظر من این جای فکر داره، مخصوصا اینکه ما الان سرنوشت هر دو طرف ماجرا رو میدونیم که نهایتاً بازنده شدن. هم شاه بازنده شد در واقعیت، هم امینی بازنده شد، هم جبهه ملی همه باختن آخرش. نتونستن تأثیری رو که میخوان بذارن روی ایران، اگر برد و باخت رو اینطوری تعریف بکنیم، نتونستن اون کاری رو که میخوان بکنن برای ایران. آیا بازی که در اون مقطع کردن بهترین بازی ممکن بود؟ آیا نمیشد فضای مصالحه‌ای پیدا کرد؟ اینا دیگه این چیزایی که آخر اپیزود دارم میگم، اینا کنجکاوی‌های ذهنی منه. از مثلا فکت تاریخی آمدیم بیرون دیگه، داستان اصلاحات ارضی رو گفتیم، اینا صحبت کردن من و کنجکاوی‌های ذهنی ماست. فضایی برای مصالحه پیدا کردن قطعاً برای جبهه ملی کار سختی. مصدق در حصر در شاه هم عزمی برای تغییر نمیبینم. اما میشه اینطوری پرسید که نهایت این کاری که کردن و خودشون از سیستم بیرون نگه داشتن به نفع منافعی شد که براشون مهم بود یا به ضررش شد؟ تصمیمشون میشه اینطوری بهش نگاه کرد دیگه. تصمیم شاه رو چطوری میشه ارزیابی کرد که تصمیم گرفت قدرت رو یک دست بکنه، همش رو در اختیار خودش بگیره، تصمیم‌های مهم رو دست خودش بگیره و خودش بگیره؟ اینو چطوری میشه ارزیابی کرد الان که بعد از 10 سال، 20 سال، 30 سال، 50 سال نتیجهش رو داریم میبینیم؟ اینا به نظرم سوالای خیلی سخت و مهمیه که باید با همین مرور پرونده‌های مختلف بارها و بارها بهشون برگردیم و ذهنمون رو باهاشون نرمش بدیم. برای همینم که شده درباره ایران قرن 20 و تغییرات جامعه و تصمیم‌های سیاسی مهم و شخصیتاش قبلا حرف زدیم، بعداً هم بسیار حرف خواهیم زد. با ما باشید در یوتیوب بی پلاس.